یا از گوش میفته یا خیلی بزرگه تو گوش من جا نمیشه یا کلا اذیتم میکنه. یه هندزفری گوشباز به من بده. گوشباز چیه بابا؟ همون اوپن ایر دیگه. سلام میلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. امروز میخوایم دو تا محصول جدید بررسی کنیم، انکر آیروفیت و انکر آیروفیت پرو. اینا هدفون نیستن، هندزفری هم نیستن و در واقع اوپن ایرن. اوپن ایر معادل فارسیش میشه گوشباز که ما خودمون برای اینکه فرهنگستان ادب و زبان فارسی به زحمت نیفته این معادل فارسی رو ساخت. در واقع همه هندزفری‌ها داخل حفره گوش به یه شکلی قرار میگیرن، حالا با سری سیلیکونی یا بدون سری سیلیکونی، و هدفون‌ها هم معمولا روی گوش یا دور گوش قرار میگیرن و کاملا کیپ میشه. اما این دسته کاملا متفاوت طراحی شده. در واقع گوش شما آزاده، هیچ چیزی شبیه هدفون روش یا دورشو نگرفته. از سمت دیگه شبیه هندزفری هم نیست، به خاطر اینکه قسمتی داخل حفره گوش شما نیست و با یه فاصله قرار گرفته. اینطوری کاملا گوش شما آزاده و اگه حساس هستید روی قرارگیری یه جسم داخل حفره گوشتون اینطوری راحت ترید. ارتباطتون هم کاملا با محیط پیرامونتون حفظ میشه و اصلا اینطوری نیست که توی دنیای خودتون غرق بشید و صدایی رو نشنوید. چون یه دسته جدیدیه، واسه اینکه بهتر متوجه بشید که چه ویژگی های خاصی داره، من تو طول ویدیو با هندزفری ها حتما مقایسش میکنم، اما در مقام یه اوپن ایر هم بررسیش میکنیم و راجع به ویژگی های خودش صحبت میکنیم. طراحی کیس آیروفیت معمولی به نظرم طراحی جالبیه. کیس خیلی ضخامت کمی داره اما طول زیادی داره و کشیده است، تقریبا مستطیل شکل یا حالا بیزی دیگه دقیق بخوایم بگیم. خیلی لوگو ساوندکور اومده بزرگ کار کرده و اگه دقت نکنی شاید از دور یه لحظه فکر کنی که انگار این بیتسه. دکمه برای باز شدن در نیست و در خودتون باید باز کنید. 3 تا چراغ برای نشون دادن شارژ کیس تعبیه شده. یه پورت تایپ سی پشتش داریم برای شارژ کردن و یه دونه تک دکمه برای ریست کردن و رفتن تو حالت پیرینگ. کیفیت و متریال پلاستیک، قسمت لوگو ساوندکور براق و آینه‌ای، مابقی رنگ مات هست و در کل متریال خوبی توش به کار رفته. 48 گرم وزن کیس و 8 گرم هم تقریبا وزن خود هندزفری است. در مجموع 64 گرم وزن هندزفری با کیسه. 4 تا رنگ داره، حالا مشکی و سفید رو بذاریم کنار. 2 تا رنگ جذاب و باحال داره، یکی بنفش و یکم آبی. اما کیس آیروفیت پرو کمی مربع‌تر به نظر میرسه و گوشه هاش البته کاملا کروه. یه دونه دکمه خیلی بزرگ اینجا دارید برای اینکه در کیس رو باز بکنید و خبری از اون چراغا نیست، به جاش یه نوار کوچیک و نازک LED اینجا کار شده. وزن کیس هم بیشتره، 64 گرم و هندزفری هم 12 گرم، مجموعاً 80 خورده گرمه و کیس سنگین تریه وقتی هندزفری ها داخلشه. باز متریال با کیفیت، پورت تایپ سی زیرشه و خبری از دکمه ریست هم این بار روش نیست و رنگا توی این به نظرم جذاب‌تر دیده میشه. طراحی اوپن ایر برای قرارگیری پشت گوش شماست، چون وقتی قراره که داخل حفره گوش نره، خب برای قرارگیری مجبوره که به یه جای متصل باشه. بهترین جایی که دیگه روی گوش شما هیچ فشاری نیاد اینه که پشت گوش شما بیفته. این طراحی به این صورته که این قسمت ثابت، یکم زمخت و یغور که باتری و همه چی اینجا قرار گرفته و از اینجا فلکسیبل بودن شروع میشه، کاملا انعطاف پذیره برای اینکه شما بتونید تو گوش‌های مختلف اینو راحت بذارید و به این صورت تنظیمم بکنید. قرارگیریش وقتی که گذاشتید یکم فشار میدید به عقب تا خوب روی گوشتون فیت بشه. از بابت افتادن 100% خیالتون راحته، اصلا امکان افتادن نداره، اما به محض اینکه میذارید متوجه تفاوت یه اوپن ایر و یه هندزفری میشید. حفره گوشم کاملا خالیه، هیچ قسمتی از هندزفری نه فشاری روش میاره نه وزنش توی حفره گوش منه. اینجاهای گوشم هم باز هیچ وزنی احساس نمیکنه، چیزی روش نیست، پوشیده نیست و به خاطر همین کاملا متفاوت و راحته. یعنی هم سبکه هم گوشتون آزاده. عین قضیه پیژامه هست، آدم تو خونه میپوشه آزادی رو احساس میکنه، اینم الان گوش آزاد و راحته. انکر اومده تو طراحی از ترکیب 2 تا رنگ استفاده کرده. لوگو ساوندکور رو نوشته این قسمت با یه نکمه دادی رو به سرمه‌ای خیلی تیره و مابقی رنگ مشکی. نقطه اتصال این قسمت خوش به این قسمت فلکسیبل یه حلقه براقی هم ما داریم. در واقع این ایرباز دکمه روش نیست و به صورت لمسی کار میکنه که لمسش از این قسمت انجام میشه. یه قسمت هم داره برای اتصال به داک شارژ که وقتی قرار میگیره کمک میکنه شارژ
شارژ بشه و اینجا شما میبینید که چه درایور بزرگی داره. 14 میلیمتر قطر درایوره. برای اینکه یه مقایسه با هندزفری بکنیم، معمولا هندزفری از 6-7 میلیمتر تا 10-11 میلیمتر قطر درایورشون هست و اینجا متوجه میشید که چقدر درایور این بزرگتره و همینطوری که مشخصه تقریبا شبیه یه اسپیکر کوچیک طراحی شده. آیروفیت پرو طراحی جذابتر و خوشگل‌تری داره. روی این قسمت اومده از لوگو ساوندکور استفاده کرده، با یه جنس متریال تقریبا شفاف و یه طراحی متفاوتی ایجاد کرده. حالا رو رنگ سفید هم که میبینید نارنجی بودن لوگو ساوندکور چقدر خودشون نشون میده و در واقع یه دکمه فیزیکی ما اینجا داریم که مثل آیروفیت معمولی به صورت لمسی این مدل کار نمیکنه. کمی بزرگتر و سنگین‌تره. راجع وزنش بهتون گفتم و باید بهتون بگم که این قسمت یه نقطه اتصال داره به این. در واقع این یه بند پشت گردنیه. با متصل کردنش به هندزفری که البته به رنگ باید دقت کنید، نارنجی به نارنجی متصل میشه و توسی به توسی، شما میتونید که الان یه دونه هندزفری گردنی داشته باشید در واقع که از نوع اوپن ایر. بعد از اینکه روی گردن یا روی سرتون گذاشتید میتونید با تنظیم کردن این دوتا قسمت سایزش رو فیت سرتون بکنید. باید اونقدی در اصل محکم باشه که خب آزاد نباشه، شل نباشه، از اونور اونقدی هم نباید تنگ باشه که با چرخوندن سرتون هندزفری ها رو بکشه و از گوشتون دور بکنه. این بند پشت سری روش یه جنس پارچه مانند داره و باید بگم که یه بند خالی نیست. داخلش احساس میکنم یه سیم خیلی محکمی به کار رفته، به خاطر اینکه این به این حالت و به این شکل میمونه. در واقع شما نمیتونید مچالش کنید یا خمش بکنید خیلی شدید. باید بهتون بگم که درایوری که تو آیروفیت پرو به کار رفته 16 میلیمتره. ببینید قطر درایور چقدر بزرگه و اینجا واقعا نشون میده که اینا دارن روی این قضیه کار میکنن تا بتونن صدا رو بهتر برای گوش شما برسونن. برای اینکه تو استفاده مداوم و گذاشتن بعدشان از گوشتون این قسمت آسیب نبینه و نشکنه، نمیشه که فقط از پلاستیک استفاده بشه. این روکش پلاستیک یا تی پی یو هست اما داخل از تیتانیوم استفاده شده. یه مفتول تیتانیومی که کمک میکنه که انعطاف پذیری رو داشته باشه و از اون ور مقاومت لازم داشته باشه تا نشکنه و جدا نشه، تا شما همیشه بتونید از این به این صورت استفاده کن. صبر کن، همین الان صدا رو بذار رو ماکسیموم حالت ممکن، چه با گوشی هستی چه با لپتاپ و کامپیوتری، و با هم دیگه این موزیک رو گوش بدیم. برای اینکه بتونم تجربه خودم رو بهت انتقال بدم، فکر میکنم این تنها روشی بود که داشتیم. در واقع شما روی بالاترین ولوم همیشه داری موزیک یا اون فایل صوتی در حال پخش رو با ولوم 20C گوش میدی. علت فاصله زیاد گوشباز از گوشته. تو قسمت طراحی از خوبیای گوشباز گفتم، اینکه گوشم آزاد، راحت، سبکه و ارتباطم با بیرون داره حفظ میشه. اما بعدیش اینه که با ولوم بالا هیچی رو نمیتونم گوش بدم. اگه دلتون میخواد یه فایلی رو، مثلا یه فایل صوتی رو با دقت گوش بدید، نمیتونید اصلا دقتی داشته باشید، چون فاصله از گوشتون زیاده، صداهای بیرون خیلی دارن داخل میان و ولوم هم نمیتونید زیاد بکنید. فکر کنید چند قدمی با گوشباز دارید تو پارک راه میرید. همینطوری که شنیدید وقتی داری تو پارک راه میری، صدای پرنده، صدای گربه، صدای همه چیزو شاید بلندتر از اون فایلی که در حال پخشه بشنوی. حالا یه سری بدی دیگه هم به اینا اضافه بکنید. تفکیک صدا و کیفیت صدا وقتی خیلی قوی و خوب میتونه به نظر برسه که آکوستیک خیلی خوبی روی گوش شما اتفاق بیفته. هدفونا با بستن دور گوش یا کیپ کردن دور گوش این کار رو میکنن و هندزفری‌ها با قرار گرفتن داخل حفره گوش به این طریق سعی میکنن آکوستیک رو ایجاد بکنن، یعنی بسته شدن صداهای بیرونی و از اون ور عمق دادن و پخش صدای با کیفیت و با تفکیک بالا. اما تو گوشباز این اتفاق نمیتونه بیفته. در واقع نمیتونه یه آکوستیک خیلی خوبی به وجود بیاره تا شما بیس رو احساس بکنید.
عمق بیس رو احساس بکنید یا اون لرزش صدای بیس رو احساس بکنید. واسه همین اصلا نمیرسیم به این که راجع به نرمی یا خوب بودن بیس بخوایم خیلی دقیق صحبت بکنیم. در رابطه با تفکیک هم همینطور. وقتی شما صدا رو دارید از دور میشنوید، خب طبیعتاً خیلی وضوح بالایی نداره، پس نمیشه راجع به تفکیکش و جزئیات صداش خیلی با دقت و حرفه‌ای نظر داد. این عیبا رو همه رو گفتم و خیلی روش تاکید کردم تا متوجه بشید که این یک گجت جداست، یه دسته‌بندی جداست و هیچ وقت برای خریدش با هندزفری و هدفون مقایسه نکنید. اگه تو کاتگوری و دسته‌بندی خودش بخوایم مقایسه کنیم، میتونیم راجع به ولوم صداش، تفکیک صداش، شدت بیس و میزان بیس و نوع بیس صحبت کنیم. ولی وقتی که میاد تو مقام مقایسه با یه هندزفری یا با یه هدفون، این مدل که حدود 7 میلیون تومان قیمتشه شاید از یه هندزفری 1 میلیون تومانی هم عقب بمونه. اگه بخوایم راجع به کیفیت صدا و نوع صدایی که این دوتا مدل دارن صحبت بکنیم و با هم دیگه یه مقایسه بکنیم، باید بگم چیزی که توی گوشوازا خیلی مهمه سایز درایوره. به خاطر اینکه از گوش شما فاصله داره، درایور بزرگتر در واقع اسپیکر بزرگتریه که صدا رو بهتر و با ولوم بیشتر میتونه پخش بکنه. برای همین 100% آیروفیت پرو ارزش بیشتری داره برای خرید نسبت به آیروفیت معمولی که درایور کوچیکتری داره. اما نوع صدا توش بیشتر مناسب شنیدن فایل صوتی غیر از موزیکه. به نظرم برای شنیدن موزیک اون ویژگی آکوستیکی که توی هندزفری و هدفون هست خیلی تاثیرگذاره. کمک میکنه جزئیات صدا رو بهتر بشنوید، نوت‌های مختلف رو کاملا حس بکنید و بیس و هیجان بیشتری داره. اما توی این مدل‌ها به خاطر فاصله‌ای که از گوش شما داره صدا خیلی یک نواخت شنیده میشه. یعنی اون بیسه اصلا نمیتونه هیجانی برای شما به وجود بیاره و بالا و پایین صدا خیلی جزئیاتش مشخص نمیشه. اما فکر کنید یه فایل صوتی پادکست دارید گوش میدید یا یه صدای وکالی دارید میشنوید، یه صدای شخصی که داره صحبت میکنه. اینجور وقتا به خاطر اینکه صدا رسا و واضح‌تر به گوش شما میرسه و خیلی نیاز نیست شما درگیر جزئیات صدا و مثلا بیسش بشید، کاملا کارتون رو میتونه راه بندازه. مکالمه که من با هر دو تست کردم، با توجه به اینکه 4 تا میکروفون توشون به کار رفته، کاملا با کیفیت صدای منو انتقال میده به طرف مقابل. این 4 تا میکروفون همشون هم برای مکالمه است. خبری از نویز کنسلینگ نیست، چون اصلا این مدل گوشوازا قابلیت نویز کنسلینگ رو نمیتونن داشته باشن. تنها مشکل باز تو مکالمه اینه که ولوم صدا طرف مقابل برای من یه کمی کمه. البته تو جای ساکت اصلا مشکلی نیست، ولی اگه یه جایی باشه که شلوغ باشه، دور و برم سر صدا زیاد باشه، همه زیاد باشه، احساس میکنم که خیلی واضح و خوب نتونم صدای طرف مقابلم رو بشنوم. آیروفیت معمولی 11 ساعت پلی تایمشه. علت اینکه این عدد نسبت به هندزفری بالاتره اینه که توی این قسمت میتونن یه باتری خیلی بزرگتر استفاده بکنن. مجموعاً با کیسش هم 42 ساعت میتونه پلی تایمش باشه. اما آیروفیت پرو 14 ساعت پلی تایم خود هندزفری و 46 ساعت مجموعاً با کیس پلی تایم میشه. تو 10 دقیقه میتونید به اندازه‌ای شارژش کنید که 5.5 ساعت جواب بده یا پلی تایم داشته باشه. این ویژگی فست شارژ بودن کنار پلی تایم بالا با یه باتری قوی در کل کاری کرده که از نظر باتری خیالتون میتونه راحت باشه و دغدغه تموم شدن شارژ و اینجور داستانا رو کلا نداشته باشید. پکیج باتری خیلی قویه. حتما به خاطر نوع طراحیش خیلی از ورزشکارا دوست داشته باشن که از این مدل‌ها استفاده بکنن. از گوششون نمیفته، گوششون هم آزاده و از اون ور اگه مخصوصا تو محیط بیرون ورزش میکنید میتونید که صدای کوچه، خیابون، بوق اینا رو هم بشنوید. و اینجور وقتا ضد آب بودن یا ضد رطوبت بودن هم اهمیت داره. بارون میاد عرق میکنید و خیلی داستانای دیگه. اینجا آیروفیت معمولی از آیروفیت پرو که الان دست منه قوی تره. در واقع آیروفیت خالی استاندارد IPX 7 رو داره و کاملا واترپروفه و زیر بارون دقیق میتونی ازش استفاده کنی و خیالت راحت باشه. اما آیروفیت پرو IPX 5 استاندارد پایینتری داره و در حد رطوبته. بر همین احساس میکنم بهتر مراقب باشه که زیر بارون کامل قرار نگیره. یه نگاهی به اپلیکیشن ساوندکور میندازیم که درسته یه سری شباهت ها با هم دارن، اما توی یه آپشن مهم با هم متفاوتن بین آیروفیت
و آیروفیت پرو. اول اون قسمتی که مشترکه رو بگم. تو حالت تنظیمات میتونید انتخاب کنید که از ایربادتون برای 2 تا دیوایس هم استفاده بکنید. اگه 2 تا گوشی داشته باشید اینطوری خیلی راحت میتونید به هر دو متصل بکنید. اوتو پاور آف هم داره که انتخاب کنید بعد از چه مدتی اتوماتیک خاموش بشه تا اینطوری شارژش بیشتر برای شما باقی بمونه. اما تو قسمت ساوند افکت که اصلی ترین قسمت اپلیکیشنه، شما توی آیروفیت پرو یه دونه گزینه اسپشیال آدیو دارید که اگه روش کلیک بکنید اون 2 تا مود هد تراکینگ و فیکس رو داره. پایینش هم بین مود موزیک و مووی میتونید انتخاب داشته باشید بر اساس چیزی که دارید گوش میدید تا اینطوری بهترین حالت در از تجربه شنیداری برای شما اتفاق بیفته. اما تو آیروفیت معمولی شما اینجا فقط 3D ساوند دارید که فقط میتونید انتخابش بکنید که خودش توصیه کرده برای حالت موزیک و مووی ازش استفاده بکنید و دیگه داخلش آپشن دیگه ای نداره و اسپشیال آدیو هم نداره. 2 تا گزینه پایین دیگه تو هر دو یکسانن. یکی دیفالته که در از شما میتونید اون اکولایزرهایی که به صورت دیفالت روی اپلیکیشن هست رو استفاده بکنید. یکی هم کاستوم اکولایزره که میتونید به صورت دستی و دلخواه اونطوری که دلتون میخواد تنظیمش کنید. یه صفحه که برگردیم عقب، قسمت پایینی کنترل، میتونید انتخاب بکنید که با یک بار زدن یا نگه داشتن روی گوش سمت چپ و سمت راست چه اتفاقی بیفته و اینو روی هر دو مدل میتونید شما به صورت شخصی سازی شده انجام بدید. تو جنبندی هیلاتلی اگر بخوایم آیروفیت و آیروفیت پرو رو تو دسته گوشبازها بررسی بکنیم، بعد بهتون بگم که آیروفیت تقریبا 6 میلیون تومان قیمتشه و آیروفیت پرو تقریبا 7 میلیون تومان قیمتشه. با 1 میلیون تومان هزینه بیشتر خیلی منطقی تره که شما آیروفیت پرو رو بگیرید. به خاطر هم پلیتایم بالاتر، هم درایور بزرگتر، هم قابلیتی که از نظر اسپشیال آدیو توی اپلیکیشن داره. در کنار اون بند گردنی که پشتش میتونید استفاده بکنید و از نظر قرارگیری بازم متفاوت بشه که دلخواه هم از خواستید میذارید، نخواستید برمیدارید. و این موارد همه با هم ارزش خرید آیروفیت پرو رو بیشتر میکنه به نسبت آیروفیت معمولی. در رابطه با کیفیت و ویژگی ها هم که کامل توضیح دادیم. اگر بریم تو مقام مقایسه با یه هندزفری، باید بگم که تو این رنج قیمت هندزفری های خیلی بهتر با کیفیت بالاتر از نظر پخش موزیک، کیفیت موزیک، ولوم و نوع کیفیت بیس میتونید داشته باشید که البته دیگه اون راحتی آزاد بودن گوشتون و اتفاقات اینطوری رو نمیتونید تجربه بکنید. ایرباز اوپن ایر یا همون گوشبازی که من میگم در واقع یه گجته که برای کسایی که دوست ندارن هندزفری داخل حفره گوششون قرار بگیره یا اذیت میشن طراحی و ساخته شده و اونا میتونن ازش خیلی راحت تر استفاده بکنن. با دونستن همه ویژگی‌هایی که گفتیم انتخاب با شماست که دوست داشته باشید یه هندزفری داشته باشید یا نه یه دونه گوشباز.